و مهمان ما را بر شما عزیزان به معرفی میگیرم که کی هستن و در رابطه با کدام موضوع صحبت می داشته باشیم. استاد کاظم با ما هستن و در رابطه با موضوعی که صحبت می داشته باشیم، البته استاد پانتون هستن و در رابطه با موضوعی که صحبت می داشته باشیم انتخابات هست که چگونه سپری شد، بالاخره 2 روزه که انتخابات در بر گرفت چه قسم سپری شد و چقدر میتونیم به شفافیت این انتخابات ما باورمند باشیم، صحبتایی می داشته باشیم. پس شما هم با ما باشین. نیمه روزتان بخیر استاد، خیلی خوش آمدین و نیمه روزتان بخیر. تشکر، بخیر باشین، در خدمت هستم. سلامت باشین. خب استاد، در قدم نخست میخوایم از اینجا صحبت‌های ما را آغاز کنیم. انتخابات 97 چگونه سپری شد از دیدگاه شما؟ میشه دیدگاهتون رو در این رابطه بر ما بگین. انتخابات یکی از اصلی ترین و یکی از رکن اساسی نظام‌های دموکراتیک است که در هر جامعه از آرای مردم نظام سیاسی، نخبگان و کارگزاران یک حکومت و دولت انتخاب میشه. در افغانستان ما دوره های متعدد انتخاباتی داشتیم و بعد از موافقت نامه بون سومین دوره انتخابات پارلمانی را داریم که متاسفانه با مشکلات و موانعی که پیش روی برگزاری انتخابات در افغانستان موجود بود نتونستیم شاهد یک انتخابات شفاف با موقع مستقیم و سرتاسری باشیم که این مشکلات بخشش برمیگرده به رهبری و مدیریت کمیسیون انتخابات که نتونستند به گونه درست و کامل انتخابات را مدیریت بکنه و مشکلاتی که فرارایش از مجراهای دیگه است اونها را شناسایی و رفع بسازه و بخش از مشکلات برمیگرده به مشکلات محیطی مانند امنیت و موضوعات بودجه‌ای که در این قسمت مشکل کلان هست، اما بخشی از مشکلات رهبری و مدیریت کمیسیون انتخابات بود که متاسفانه با بی‌برنامگی و ناهماهنگی در درونشان نتوانستند با 3 سال تأخیر یا حداقل 3.5 سال تأخیر برای برگزاری انتخابات یک انتخابات سالم، شفاف و سرتاسری را در افغانستان داشته باشیم. مطابق قانون اساسی افغانستان حاکمیت ملی از آن مردم هست، به این معنا که مردم افغانستان با اشتراک در انتخابات و پروسه رایدهی برای انتخاب وکلایشان، انتخاب رئیس جمهور، وکلای شورای ولایتی، شورای ولسوالی و شهرداری ها شرکت میکنن و اونها را مردم انتخاب میکنن و از طریق نمایندگانشان اعمال حاکمیت ملی، اعمال اراده میکنن که قطعا قانون اساسی افغانستان برای برگزاری انتخابات 5 شرط اصلی یا 5 اصل را مد نظر گرفته که انتخابات ها باید سری باشند، مستقیم باشند، شفاف و بی‌طرف باشند، گسترده و عادلانه باشند که کمیسیون انتخابات نتوانستند این 5 شرط را یا 5 اصل را به خوبی به پیش ببرند. در قسمت برگزاری سرتاسری انتخابات دچار مشکل شدند. در قدم اول ما نتوانستیم در 34 ولایت افغانستان انتخابات را برگزار بکنیم. 2 ولایت را بنابر مشکلاتی که موجود بود نتوانستیم و انتخابات که قرار بود در یک روز برگزار شود نتوانستیم در 32 ولایت دیگه که انتخابات قرار بود برگزار شود در یک روز به اتمام برسانیم. به تعویق هفته 2 روز را در بر گرفت که باز هم در 2 روز نتوانستیم یک انتخابات شفاف و کاملا ثابت و پاک را داشته باشیم بنابر مشکلاتی که در سیستم تکنیکی، لوجستیکی و سیستم بایومتریک موجود بود یا به تأخیر آمدن کارمندان در محل رایگیری. همه اینها سبب شد که یک انتخابات غیر مطلوب را داشته باشیم، اما در کل ما گزینه بدیل از انتخابات را نداریم. با همچون مشکلاتش انتخابات قابل قبول برای مردم افغانستان هست، هرچند رضایت مطلق مردم افغانستان را برآورده نتونست، اما رضایت نسبی را برآورده ساختن. تلاش صورت بگیره که انتخابات ریاست جمهوری که قرار است به خیر 6 ماه بعد یا 8 ماه بعد دیگه برگزار شود این مشکلات برطرف شود، یک انتخابات آزاد، مستقیم، سری و عادلانه و سرتاسری رو در افغانستان داشته باشیم. علت چی بود استاد که مشکلات تکنیکی وجود داشت در انتخابات امسال؟ علتش چی میتونه باشه؟ چرا یعنی کارهایی که باید صورت میگرفت در عرصه انتخابات تا این مشکلات پیش نمیاد بالاخره کسانی که در رأس بودن چرا توجه نکردن؟
قطعا ضعف مدیریت و ضعف رهبری در داخل کمیسیون و وابستگی شدید سیاسی اینها به گروه های سیاسی سبب شدند که نتوانند با 3 سال تأخیر در برگزاری انتخابات یک انتخابات شفاف و کاملا مستقیم را که نقش مردم در اونجا بزرگترین تعیین کنندگی را نداشته باشیم. مشکلات و مداخله از سوی حکومت افغانستان، مخصوصا از سوی رهبران حکومت وحدت ملی، از سوی زورمندان و به گروگانگیری اصلاحات انتخاباتی در طول 3 سال و به گروگانگیری مکانیزم های برگزاری شفاف انتخابات که یکی از اونها تذکره الکترونیکی بود که متاسفانه از سوی حکومت وحدت ملی و مخصوصا از سوی رهبران حکومت وحدت ملی به گروگان گرفته شد که مکانیزم های برگزاری شفاف انتخابات را ما نداشتیم و از طرف دیگر عدم تعهد کمیشنران کمیسیون انتخابات، معافیت از قانون کارمندان گذشته که اونها تخطی کردند، تقلب کردند، باز هم به مناصب بلند مقرر شدن. این معافیت از قانون سبب شد که در این دوره هم ما مشکلات داشته باشیم که اگر این دور مشکلات نادیده گرفته شود و کسانی که مرتکب جرم شدند، کوتاهی کردند، غفلت وظیفه‌ای کردند، اگر اینها به پنجه قانون سپرده نشود، اعتماد مردم نسبت به انتخابات، نسبت به نظام‌های انتخاباتی و در کل نسبت به سرنوشت مشروعیت‌های سیاسی آینده کاهش پیدا میکنه و این میتونه به جزء موضوعات خیانت ملی تا تلقی شود. باید کمیسیون شکایات انتخاباتی، محاکم انتخاباتی به گونه دقیق کد جزا که بخش از او مربوط به مجازات های انتخاباتی میشه بالای رهبری کمیسیون انتخابات، بالای کسانی که در روز انتخابات یا در روند انتخابات تخطی انجام دادن، تقلب انجام دادن یا کوتاهی کردن، اونها را اعمال بکنه که پند باشند برای کسانی که بعد از اینها برای انتخابات های دیگر جایگزین میشن و به عنوان کمیشنر انتخاب میشن، اونها جرأت نکنند که یک پروسه کلان ملی افغانستان را به گروگان بگیره و سرنوشت میلیون ها فردی که به گونه شجاعانه با خطراتی که از قبیل ناامنی و اندهار و انفجار موجود بود شجاعانه در صحنه حاضر شدن، با سرنوشت اینها بازی نکنند و ما یک انتخابات مطلوب و کامل داشته باشیم. استاد، آیا از دیدگاه شما این قانونمند بود که یعنی در قانون اساسی همچین چیز وجود داره که یک انتخابات یعنی 2 روز طول بکشه؟ قطعا بر اساس قانون انتخابات و قانون اساسی افغانستان اجازه میتن که انتخابات ها بنابر مشکلاتی که به وجود میاد به تعویق بیفته، اما این اجازه را تنهایی یا مطلق برای کمیسیون انتخابات نمیده که در یک جای از افغانستان انتخابات برگزار نشود، در جاهای دیگه انتخابات را به تعویق برده یا مدتی را تکمیل بکنه. بر اساس قانون اساسی و قانون انتخابات، کمیسیون انتخابات کمیسیون ویژه‌ای که در این قسمت تحقیق بکنه و شورای امنیت ملی 3 نهاد مشترک با هم میتونن که در قسمت تعویق انداختنش، تمدیدش یا طولانی شدن روز روند انتخابات دخیل باشه و تنهایی نه شورای امنیت ملی نه کمیسیون انتخابات نمیتونن تصمیم بگیرن که قطعا کمیسیون انتخابات که آمدن یک روز دیگر تمدید کردن این خلاف قانون و خلاف رویه قضایی بودن و قطعا مشکلاتی که به وجود آمد این مشکلات سبب شد که اینها این تصمیم را بگیرن که تصمیمشان و کارشان برخلاف قانون اساسی افغانستان بود. در قدم نخست آمدن اصول برگزاری یک انتخابات سالم و شفاف را زیر پا گذاشتند که اصل عادلانه بودن انتخابات، اصل عمومی بودن انتخابات باشه، اینها را زیر سوال بردن و در قدم دوم برخلاف دستور و هدایت قانون اساسی افغانستان آمدن یک جانبه روز انتخابات را، روند انتخابات را به تأخیر انداختن و در خیلی از جاها آمدن بدون از اینکه امور روند به کارگیری کارمندان ساحوی و کارمندانی که در روز انتخابات قرار است زمینی برگزاری انتخابات را فراهم بکنه او مراحل را طی مراحل بکنن، آمدن افرادی که ترین دیدن اینها آمدن جایگزین نشدن، افراد تازه یک روز پیش 2 روز پیش از انتخابات برگزیده شدن که این میرسانه در داخل انتخابات، در داخل کمیسیون انتخابات، مخصوصا بخش منابع بشری کمیسیون انتخابات در مهندسی انتخابات دست داشته که مهندسی
سیاسی انتخابات و ساختارمندی انتخابات به نفع یک گروه خاص یا به نفع یک فرد خاص دارای مجازات هستند و کسانی که مرتکب این مجازات شده باشند قطعا از سوی کد جزای افغانستان که به آخر به تصویب رسیده مجرم به مجازات هستند و اینها به عنوان کسانی که در روند انتخابات تخطی کردن، انتخابات را در موقع برگزار نتانستن و وظایفشان را به گونه کامل اجرا نکردن نمیتوانند بر انتخابات آینده که انتخابات ریاست جمهوری باشند به عنوان کمیشنران باقی بمانند. پس حکومت وحدت ملی، سیاسیون، جریان‌های سیاسی، احزاب سیاسی تلاش بکنند برای جایگزینی اینها، چون اینها از لحاظ قانونی او بی‌طرفی انتخابات را مد نظر نگرفتن، خود به خود اینها عزل میشن و باید به جایگزین اینها افراد تازه انتخاب شود که اینها انتخابات را به چالش و به گریبان نگیرند. سلامت باشین. تشکر از شما که تشریف آوردین. زنده باشین. ممنونتان. بیننده‌های عزیز، جهان سپاس از شما هم که تا این لحظه با ما همراه بودین و رسیدیم به لحظات پایانی برنامه را. در اخیر هم بخش تدبیر منزل را تماشا می‌کنیم. با تقدیم نمودن این بخش شما را به خداوند پاک می‌سپاریم. همیشه شاد باشین. خدا نگهدارتون.